The greatest temple. 10 حقیقت جذاب در رابطه با فیلم گلادیاتور 2. فیلمی که تریلرش تو همون روزهای اول بیش از 215 میلیون بار دیده شده و واکنش‌های مثبت و منفی زیادی داشته. سلام دوستان، من میلاد احمدمند هستم و تو این ویدیو میخوام در رابطه با فیلم جدید ریدلی اسکات و 10 نکته قبل از دیدن فیلم که میتونه براتون جذاب باشه. فیلم گلادیاتور با بازی بی‌نظیر راسل کرو و واکین فینیکس سال 2000 روی پرده سینما رفت و تونست هم فروش خوبی بکنه، هم نظر منتقدا رو جلب بکنه و هم جوایز زیادی مثل بهترین فیلم اسکار و بهترین بازیگر نقش اول متن رو از جشنواره‌ها بگیره. موقع اکران فیلم من 10 سالم بود و واکین فینیکس انقدر نقش منفی کومودوس رو خوب بازی کرده که تا چند سال من از این بازیگر حالم به هم می‌خورد. بعدها که فیلم هر و فیلم جوکر رو ازش دیدم تونست تمام اون خاطرات بد کومودوس رو به شوره و ببره. و اما 10 تا حقیقت جذاب از فیلم گلادیاتور 2. شماره 10. لوسیوس، امپراتور یا برده. داستان فیلم در مورد 20 سال بعد از گلادیاتور 1 و ماجراش در رابطه با لوسیوس خواهرزاده کومودوس وارث تاج و تخت رومه که نقش اون رو پل مسکال بازی میکنه. این بازیگر به خاطر نقش اصلی تو سریال مردم عادی معروف شده، اما ظاهرا توی این فیلم خبری از تاج و تخت نیست و قرار گلادیاتور جدیدمون لوسیوس باشه. به نظرتون مسکال میتونه جنگندگی و محبوبیت راسل کرو رو تکرار کنه یا نه؟ شماره 9. پدرو پاسکال، دنزل واشنگتن دوست داشتنی و جوزف کوین. ریدلی اسکات تو گلادیاتور 2 از بازیگرای مطرحی استفاده کرده که دل تو دلم نیست ببینم تو این فیلم چی کار کردن. The greatest temple. Rome ever built. تو این فیلم دنزل واشنگتن افسانه‌ای نقش یک گلادیاتوری رو بازی میکنه که سالها تونسته آزادی خودش رو به دست بیاره و در حال حاضر تو رفاه زندگی میکنه. شماره 8. صحنه‌های حماسی نبرد با جلوه‌های بصری کامپیوتری یه ترکیب خارق‌العاده رو به وجود آورده. بدون شک یکی از تماشایی ترین سکانس‌های گلادیاتور صحنه‌های نبردش بود. حالا فکرشو بکنید که فناوری جلوه‌های بصری بیش از 20 سال از فیلم اول جلوتره و خیلی بیشتر به واقعیت نزدیک شده. من خودم به شخصه پیچ و خم داستان و شخصیت پردازی کاراکترها از جلوه‌های ویژه برام مهم‌تره. ولی اگه همه اینا خوب پیش بره، جلوه‌های ویژه میتونه فیلم رو ویژه تر کنه. شماره 7. نبرد حماسی جدید مثل صحنه افتتاحیه گلادیاتور. نبرد ویندوبونا یکی از تکون دهنده ترین صحنه‌های گلادیاتور بود که ماکسیموس تونست خودش رو به عنوان ژنرالی مقتدر، جنگجو و حماسی تو دل امپراتور و البته مخاطبین جا کنه. حالا تو گلادیاتور 2 با توجه به بودجه بیشترش به نظر میرسه صحنه‌های افتتاحیه شبیه یا حتی بهتر از نبرد ویندوبونا به نمایش گذاشته بشه. شماره 6. قتل‌های بیشتر تو خانواده سلطنتی روم. فرد هچینگر تو فیلم گلادیاتور 2 نقش امپراتور گتا رو بازی میکنه. این نشون میده که بعد از مرگ کومودوس امپراتور روم دچار تغییرات زیادی بوده. تو کتاب‌های تاریخی اینجوری اومده که گتا در کنار برادرش کارکالا و پدرش سیتیمیوس سوروس رهبری امپراتوری روم رو به عهده داشتن. اما بعد از مرگ سیمیتیوس کارکالا برای به دست آوردن تاج و تخت برادرش گتا رو به قتل میرسونه و احتمالاً توی این فیلم کارکالا برای لوسیوس که وارث سابق کومودوسه دردسر درست کنه. شماره 5. غیبت هانس زیمر برای آهنگسازی گلادیاتور 2. قطعاً موسیقی متن فیلم گلادیاتور یکی از بهترین آثار هانس زیمره، اما تو گلادیاتور 2 هری گرگسون ویلیامز آهنگسازی فیلم رو انجام داده. ویلیامز هم فیلم‌های معروفی آهنگسازی کرده مثل انیمیشن شرک و فرار مرغی. برای ریدلی اسکات هم فیلم قلمرو بهشت، پرومتئوس و چند تا فیلم دیگر رو هم قبلا آهنگسازی کرده. اما چرا هانس زیمر نه؟ خود هانس زیمر میگه به 2 دلیل موسیقی گلادیاتور 2 رو قبول نکردم. اون میگه تو گلادیاتور من بهترین خودم رو ساختم
و تو قسمت 2 احتمالاً خودم رو تکرار بکنم که خیلی مایل به این کار نیستم. یا اینکه بعضی از منتقدا اینجوری بگن که به خوبی فیلم اول نبود و منو نابود کنن. این اتفاق در مورد شیرشاه و بعضی از فیلماش افتاده و میگه اگه شگفت انگیزترین موسیقی رو مینوشتم باز هم برای منتقدا و مردم اهمیتی نداره، چون موسیقی فیلم اول تو قلب مردم نشسته. بعدش از ویلیامز تعریف میکنه و میگه اون کارش رو با دستیاری من شروع کرد و آهنگساز فوق‌العاده‌ایه. شماره 4، استفاده از موسیقی رپ تو فیلم. توی تریلری که از فیلم پخش شد یه جاهای خواننده رپ میخونه، اونم توی فیلم تاریخی تو روم باستان. همینم باعث شد که کلی از مخاطبایی که تریلر رو دیده بودن اونو دیسلایک کنن. البته یه سری گفتن که این موسیقی فعلا برای تیزر استفاده شده و توی فیلم اصلی نیستش، ولی اگه باشه حرکت کردن رو لبه تیغه. شماره 3، بازگشت لوسیلا و جوبا به گلادیاتور 2. کانی نیلسن برای بازی در نقش لوسیلا و جیمون هونسو برای بازی در نقش جوبا به گلادیاتور 2 برمیگردن. لوسیلا خواهر کومودوس و جوبا همکار ماکسیموس یکی دیگه از شخصیت‌های فوق‌العاده گلادیاتور بودن که خبر حضورشون تو ادامه این فیلم میتونه هیجان انگیز باشه. شماره 2، تکرار باربی هایمر با ویکیاتور. اگه یادتون باشه پارسال موقع اکران فیلم باربی و اوپنهایمر یک کمپین تبلیغاتی به اسم باربی هایمر به وجود اومد که نتیجه اون فروش میلیاردی این دوتا فیلم بود. امسال هم فیلم گلادیاتور 2 قرار همزمان با فیلم موزیکال ویکت یا شرور اکران بشه و از همین حالا بوش میاد که برای فروش بالا این دو فیلم یک کمپین مشابه به اسم ویکیاتور به راه بیفته. شماره 1، نقد تند منتقدا از لهجه دنزل واشنگتن. بعضی از منتقدان نگران نقش دنزل واشنگتن تو این فیلم هستن. اون نقش ماکرینوس رو بازی میکنه، یه دلال قدرتمند و بیرحم که از گلادیاتورها نگهداری میکنه. ولی بعضی‌ها گله کردن که واشنگتن هنوز لهجه نیویورکی خودش رو داره. هرچند لهجه‌های بریتانیایی هم برای روم باستان معنی نداره و فیلمسازا به طور سنتی تو فیلم‌های هالیوود برای اون دوره از این لهجه استفاده میکنن. ممنون که تا این لحظه همراه من بودید. بعد از اکران فیلم و بیرون اومدن نسخه با کیفیتش حتما یه ویدیو در مورد خود فیلم من براتون میسازم. دوست داشتید کانال من رو دنبال بکنید تا از تجربیات خودم در رابطه با فیلم و فیلمسازی باهاتون به اشتراک بذارم.